تک میری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از دست رو کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی، گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از دست رو کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی، گله نکن از من اگه رو صورتم حق دارم، مینویسم همیشه با اصولنم حرف دارم. منو میشناسی میدونم که فهمیدی چرا خودمو میگیرم، تو هم به من حق میدی. این مردم هر بار هر جا منو دیدن و پشتم حرف زدن تا فردا رپ بی منو ببینن. خب حرفم رفت و هر جا فکر کنی، بهرام هست و 100 سال هر جا حس کنی. جزر و مد دریا تو دست منه، ببین الفاظ اهدافم رام هست تا ته عمرت. هست با من باش حرفام هست به نفعت که حرفام هست و بهرام دست به نقده. گله نکن از من اگه سگ اخلاقم، نقص شرایط خب نرگه اقوامم. اگه یکم خم بشم اونا آنن سوارن به این که دورم زیاد آدم عادت ندارم. گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از دست راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی، گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از دست راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی. بابای ما نداره فرش 10 میلیونی زیر پامون بندازه پنگو هم دل بودی. اون قدیم نداره بابا که در این حد دلو خوش کنم بگم مرس پدریم هست. این حرفا میدونی هفته ای 7 روز بامون باعث شده گرگ بشیم توی شب زوزه هامون. برسه به گوش شما خب پس خوب آروم بشینی سر جا چون که حرفم هست روی قانون. با هم دلای مرده میشن یا پس من بازم حقیقتو میگم ولی ذهنا بسته. تو هم دلگیر نشو اگه خیلی خوشگم یا که جواب سلام تو با بیمیلی گفتم. گله نکن از من اگه حرفم رو که به این خاطر باید هر کسی ترکم کنه. منتظری ببینی منو تو پاسکا باز داشت مشکلی نیست میگیریم خب باز با فاز. گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از دست راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی، گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از دست راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی. شرایط زندگی منو دیوونه کرده، فکر میکنم من خیابونی میدون جنگه. هر کی رو میبینم فکر میکنم دشمن منه یا که رفیق تو رگی فکر کشتن منه. توی بدبینی به هممون ترفیع دادن چون من پیشگیری رو به درمون ترجیح دادم. میگی چرا تو از آدما سخت میگذری، دست من نیست شرایطم تاثیر داره. همین آدما بودن که منو مسخره کردن و الان طرفدار منن. اکثر حرفم اینه که تو بتونی منو درک کنی. بگو چیه که تو دوست داری منو تک کنی. حاجی بدون که ما باشته ما شاخ به شاخیم، یعنی میشه روزی برسه که پاد برایی بره که حرفمو بفهمی یک ریزشو. حرفمو رو گفتم دلگیر نشو. گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از قصر راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی. گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از قصر راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی. گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از قصر راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی. گله نکن از من چرا تک میپری، گله نکن از من چرا سخت میگذری، چرا داری از قصر راه کج میری. تو هم اگه جای من باشی بهم حق میدی.